اون چیزی که نوشتم و چاپ شده راجع به اجتهاد و تقلید در بحث این که عدالت چیه، در این مسئله 42 تا روایات عدالت. اول همه روایات رو آوردم که کسی که اهلش هست بخواد از جمع روایات استفاده کنه، اما به نتیجه صاحب عروه فرموده، منم پذیرفتم تبعا یا وفاقا لجماعتی از فقها، که عدالت ملکه است. صرف ترک محرمات و اتیان واجبات بدون ملکه نیست. ان تعرفوه بالستر والعفاف، توی که از روایت معتبره. بی ملکه نمیشه، صدفه نمیشه. وقت باید ملکه، یعنی مثل یه آدمی که شجاعه، شجاعت ملکه است. یه آدمی که کریمه، کرم ملکه است. عدالت هم ملکه است. یعنی اما نتیجهش اینه که گناه نمیکنه و اگه گناه کرد فوراً پشیمون میشه، توبه میکنه. وقت ملکه باید باشه. وقت کاشف از این ملکه ما دلیل خاص داریم از روایات که ظنم کافیه، لازم نه علم باشه، در احرازش ظن کافیه. ولی جماعتی گفتم صاحب جواهر، یه عده‌ای فرمودن که مرحوم اخوی، یه عده‌ای هستن برای قاضی، اما محل خلاف، خلاصه اجماعی نیست. اما اگر حاکم شرع یک کسی را قاضی قرار داد در حدی که مسئله دونه، مسئله قضا رو بلده، منم برداشتم همینه که این قضاوتش صحیحه.